خوبم. آره یه کمی درد دارم اما خوبه. الو، صدات بد میاد. آره خوبه که زندم، همین خوبه. هر روز از پنجره بیرون رو میبینم، آفتاب باشه یا ابری، بارونی یا برفی، هوا پاک باشه یا دود گرفته. الو صدا میاد؟ خوب آره، پاک باشه یا دود گرفته. خوشحالم که زندم و میتونم از پنجره بیرون رو ببینم. آره نه اصلا اشکالی نداره. قربونت برم. مرسی عزیزم. قربونت. مراقب خودت باش. خداحافظ. اساس منزل، لوازم منزل، شیرالات کهنه، خریداری. هیچ وقت فکر نمی‌کردم همچین اتفاقی بیفته. گاهی پیش میاد که بله، گاهی دوتا آدم که هم دیگر رو دوست دارن نمیتونن با هم زندگی کنن. قصه ما همینه. دقیقاً. ببین، نه تو اشتباه کردی نه من. ما فقط نتونستیم با هم زیر یه سقف بمونیم. میدونم. بله میدونم. اینجا خونه تو هم هست، هر وقت خواستی میتونی بیای. ببین نه، ما واسه اینکه نتونستیم زیر یه سقف باشیم از هم جدا شدیم. سقف پیدا میشه برای اینکه کسی رو نرنجونی. من دیگه رفتم. مراقب خودت باش. تو هم همینطور. زیاد غذای آماده نخور، واسهت خوب نیست. خداحافظ. یخچال، بخاری، تلویزیون، شدن، خریداری. دوست دارم یه همچین خونه‌ای داشته باشم. می‌خرم برات. باز یه چیزی پروندی؟ کی من چیزی گفتم انجام ندادم؟ همین هفته پیش قرار بود بریم پیتزا بخوریم، رفتیم؟ میبرمت. واسه یه پیتزا کلی باید صبر کرد. واسه یه همچین خونه‌ای چقدر باید صبر کرد. بریم که کلاس دیر میشه، رامون نمیده. آره بریم. اساس منزل، لوازم منزل، شیرالات کهنه، خریداری. همیشه شیطون بودی، یادته؟ هنوزم شیطونی. شیطون نبودی که مفقود النظر نبودی پسر. نمیگی پدر پیرت آرزو داره؟ آرزوی عروسی تو داشتم که کلک زدی به هم گفتی الان جنگ بعد جنگ. الان که سال هاست جنگ تموم شده، عروسیت پیشکش. آرزوی استخوناتو دارم. سلام حاجی، با کی اختلاط میکنی؟ با پسرم، تولدش امروز. خدا حفظش کنه حاجی. هی امروز تولدت پسر. نیستی که کادو تولدتو بهت بدم. بیا امسال با اومدن تو به پدرت کادو بده. یخچال، بخاری، تلویزیون، شدن، خریداری. کجای این شهری الان؟ چی کار میکنی؟ به چی فکر میکنی؟ کمرت تنگ شده لعنتی. کجایی؟ اساس منزل، لوازم منزل، شیرالات کهنه، خریداری. هر روز واسش نهار می آوردم. گفت دستت درد نکنه بانو. همش بهم میگفت بانو. اون روز واسش خوراک مرغ پخته بودم. دوست داشت خیلی. گفت به به چه بویی، هوس کردم با نون بخورم.
عادت داشت بعضی وقتا غذاشو با نون بخوره. گفت بشین تا غذا رو بکشی برم نونوایی یه نون بگیرم بیام بانو. رفت اون ور خیابون تا ته اون کوچه پایینی نون بگیره. غذا رو کشیدم تو بشقاب. سبزی و ترشیرم گذاشتم. خیلی دوست داشت. سر چرخوندم اون ور خیابون تا بیاد. اومد با یه نون. نگام کرد. لبخند زدم. لبخند زد. اومد تو خیابون. یه موتوری زد بهش. خیابون خلوت بود. چشام سیاهی رفت.